بسم الله الرحمن الرحیم. امروز درسی که میخونیم او به نام کنترول پنل است. کنترول پنل از کجا شما باز کردن میتونید؟ طریقه باز کردن کنترول پنل، البته اول به استارت میرین، رایت کلیک میکنین، در اینجا برش میگن آل اپس. آل اپس که رفتین در اینجا کنترول پنل می باشه، شما میتونید کنترول پنل از اینجا کلیک کنین باز میشه. صحیح؟ یا ایست که کنترول پنل شما میتونین که از کجا؟ از اینجا استارت گرفتین سی او را بزنین، کنترول پنل براتون میاد، ایره باز میکنی. و دیگه هم میتونین که شما در اینجا کنترل پنل اگر کلیک کنین خانه باز میشه. روی صفحه در کنترل پنل رایت کلیک میکنین، رایت کلیک کردین باز به اینجا پین تو تاسکبار میگیم. کنترول پنل دیگه ما از کجا باز کردن میتونیم؟ هر روز از اینجا باز کردن، از تاسکبار بازش کردن. و اگر برای گفتین که ما شارکت میدیم برش، شارکت بالای نمی رایت کلیک کنین، کنترول پنل رایت کلیک میکنین و برش میگین که پراپرتیز شارکت چرا رقم میتین؟ کنترل امرای چی میگیرین؟ آلتو اینمی یکی از حرفا را پرز اینا هر زمانی که خواستین کنترل آلت اینمی حرف دیره بزنین، ای باز میشه. حالا فعلا کنترل پنل دی باز نشد. اینجا پس برش میگیم که زوم صفحه را تغییر میدیم، میره برش میگیم که کنترل پنل میریم، رایت کلیک میکنیم، پراپرتیز شارکت دیره کنترل آلت امرای یک حرف دیگه کی میزنیم، دیگه همیشه کنترل آلت تی بزنین، اون شارکت دیگه برنامه بوده. حالا پس برش میگین که با شارکت باز میشه. دیگه همه روزه شما میتونین کنترل پنل بر روی صفحه رایت کلیک بکنین، پرسونالایز برین و چینج استاپ آیکن برین، اینجا بگین کنترل پنل باشه یا نباشه. همین تک مارک کردی دیگه هر روز زمیجا روی صفحه میباشه از اینجا بازش. یا که کنترل پنل رو میتونین که بالای صفحه امید استارت بتن رایت کلیک کنترل پنل بگین باز میشه. یا امی کنترل پنل شما میتونین که اینجا برین ستینگ، کنترل پنل می باشه بازش کنین. اگر از طریق رن خواستین کنترل نشته کنین، کنترل انتر میکنین. خواهی کنترل پنل بالاخره یک طریقه باز شد. کنترل پنل میگه چی است؟ عبارت از بخش مهم ویندوز می باشد که با استفاده از این بخش ما میتوانیم هاردویر و سافتوری که در ویندوز فعلی است، سافتویر خواهیم برنامه‌ای که در کامپیوتر است، اونا رو از اینجا پاک کرده میتونیم، اون عملیش کارم میکنیم عملی. و یا پس دوباره میتونیم که حد کنیم کدام پرینتر نوی که شما انستال میکنین، کدام آله نوی که در کامپیوتر وصل میکنین انستال کرده میتونین، یا پس اونوار از بین میبره. سافتویر خیلی نمیره است که برنامه رو از بین میبری و سافتویر انستالیشن پس سافتویر از استپش انستال میشه. هاردویر چه رقم از بین میره؟ زمانی که پرینتر شما وصل کردین سافتویر نیاز داره، سافتویر از اون که انستال کردی باز اونم هاردویر انستالیشن است، مطابق اونم سافتویر شو و کامپیوتر معرفی میشه. یا تمام هاردویر و سافتویر از اینجا اداره کرده میتونین. مثلا اول اینمی ماوس امروز میخوانیم، شما گیره باز کردین باز شکل‌های مختلف، یک دو سه شکل داره. اگر خانه مثلا شما گفتین به این رقم باشه یا این رقم باشه و شکل لارج آیکن شما میگیریم. خب باز این شکل آیکن ها رو برات همون تمام جزئیاتش نشان میده به این رقمه که کلیک کنی به این آپشن بدی. اینا اگر تو اینجا برش بگی دیگه شو باز میکنه، یک آپشن دیگه رو بالاش کلیک میکنی، پروگرام باز اینجا پروگرام فیچرز و دیفالت پروگرام از یک آپشن دیگه باز میشن. باز پس ما برش میگیم کلیک میکنیم از این خارج میشه، این رقم نمیخوایم، شکل کنترل پنل لارج آیکن باشه. درس اول اینجا به نام ماوس است که تو از یک سر خواندن نمیشه. اینمی که ما کار میکنیم میفهمیم نظر به تقسیمات اول کدام چیزا رو درج میکنیم. بالای ماوس کلیک میکنیم، با استفاده از ماوس آپشن های خود ماوس رو تنظیم میکنیم. چی آپشن هایش؟ یعنی کدام بتن ماوس کار بکنه، طرف چپش کار کنه یا طرف راستش کار بکنه. شما برش میگین نه دیگه به جای از این بتن دیگهش کار بکنه. اینه که تک مارک کردین برش میگین اپلای که میگفتین حالا اجازه نمیده کامرا دی اپلای کنی. تو نمیشم که تو رو اوکی کردی کنسل بگی. باید تو را اگه میخوای که دائم کار بکنه یا اوکی کنی یا اپلای. فرق بین اوکی و اپلای نمیشه که اوکی امیر قبول میکنه خارج میشده و دیگهش قبول داره سیوش میکنه ولی کن از این خارج نمیشه. اینا اگر خواست بود که خارج شه اوکی بگه، اگر نبود باز اپلای میکنه میره دیگه استعمال میکنه. اینا اگر ایره کنسل میکنیم یا پس ماوس باز میکنیم، برنامه را کلوز میکنیم، مای کامپیوتر را باز میکنیم، هرگاه که رایت کلیک میخواستی از این استفاده کو لفت کلیک این همیش کار میده. اگر گفتین نه باید اون بتن قبلی چیزی که بود استاندارد به او بلدیت داریم از او استفاده میکنیم، باز مجبور دیگه اینجا بریم ایرا آف کنیم، آفش کنیم برش بگیم که اپلای دیگه میتونید کلا همون کاری که در کامپیوتر میشه امروز استفاده کنید. آپشن دیگه‌ش هست اینجا میگه که دبل کلیک اسپید، سرعت دبل کلیک چقدر باشه. ما به می آیتم هایی که در کامپیوتر است، این می کامپیوتر مای کامپیوتر و این فولدر ها و فایل ها، یا با دبل کلیک دو بار این می بتن فشار بدی طرف چپ ماوس و یا ای که رایت کلیک برش اوپن بگی، این می دو طریقه باز کردن. اینا اینجا از ما سوال میکنه که می سرعت دبل کلیک چه رقم باشه، فاست باشه
یا سلو باشه. اگر فرض گفتین اینجا سعی کنید خب فاست باید کلیک کنی تغییر بخوره. این خب مثال است. اینا رو در اینجا که کلیک میکنی آهسته اگر دبل کلیک کنی باز نمیشه. پس بیاد اینجا بالای مای کمپیوتر میگیم هر کسی که میخواد عکس چیزا برای باز شه عکس در کامپیوتر در کجاست مای کامپیوتر بیاد هیچ باز نمیشه. خیلی فاست باید کلیک کنی. اینمی با کسی که کامپیوتر بلدیت هم داره و کسی که نمی‌دونه برای از اون مزاحمت. حالا کی قدر دیگه فاست کلیک میکنه فکر ما نمیشه تست کلیک نمیکنه باز مجبور دبل کلیک اینجا بالای اینمی خیلی فاست دبل کلیک کنی یک کلیک میکنی کلیک دومی رو خیلی تیز کلیک کنی تا او آپشن باز شود. برات میگه که نه این مزاحمت میکنه این رقمی نباید باشه. پس ما میریم اینمی آپشن نکرد سلو میگیریم سلو انتخاب میکنیم. وقتی که سلو گرفته میریم بالای هر کدام کلیک کنیم او قدر دیگه نیاز نیست. یک کلیک کردی یکی دیگه که چند ثانیه هم که چند ثانیه بعدم اگر کلیک کنی بازم او آپشن باز میشه. ماوس که برستان باشه خوبتر خودتان درک میکنید. مگر هم در اینجا آپشنی که ما داریم دیگه سرعت دبل کلیک است. نه که دو بار کلیک نکنی به اینا یک کلیک کنی باز شود. او گپ در فولدر آپشن است که فولدر آپشن هنوز نخوندیم باز میگیم سینگل کلیک و یک کلیک باز شود. میاد چیزی یک کلیک میکنی باز میشه. اگر خواستی که سرعت دبل کلیک به کدام اندازه ست کنی باید از این آپشن تنظیمش کنی. ترن آن کلیک لاک. کلیک لاک چی بدت میخوره؟ اینا میره که تکمار کنین ستینگ برین برش بگین که شارپ باشه. اینه که میگیرم این طرف میبرم اینمی ماوس با اینمی بتن همین چیز چسبیده تا که یک کلیک دیگه نکنی رهایش نمیده. در کجا کار میه؟ شما دمیجا در برنامه پند خوانید که یکی درست میکنید. حالا کی اینقدر باشه نه خورد عالی را خوب که تنظیم کردی ادو پرس میگرفتی قبلا حالا یک کلیک کردی خوب سایزش که جور شد بار دیگه کلیک کو پورا رها بکنه دیتور جای استفاده میشه. یا در برنامه ورد میری مثلا 100 سفر انتخاب میکنی تو پرس گرفتن نمیتونی که پرس بگیریم تو ماوس حرکت میدی. یک کلیک کردی خوب که انتخاب شد باز آخر که انتخابش خلاص شد یک کلیک دیگه بکنی. اینا اگر شما این رقم نمیخواستین یا همین کلیک لاک فاست نباشه لانگ تایم باشه. لانگ تایم چه رقم این طرف بود این کی طرف انتقال دادم نچسبیده یه تو لاک وقتی میشه کال از دفتر یک نفر میگه که مثلا امید شاگرد احمد حاضر است نیست آمده امید شما سوال میکنه ما تو پرس گرفتیم من این چند ثانیه پرس گرفتین نمی لاک شد. یا اینطور کار میکنین یا مثال میتین که ما اینمی رو میگیم نو رسم میکنیم یک چیز میگیم اینا قدر این تو خدا فتن نمیشه. اما تو اگر چیزی که رسم میکنی میگه اینا قدر شد نه بسیار بزرگ کوچکش میکنیم یا چند ثانیه که تو پرس گرفتی باز و قفل میشه. اما با مجردی که کلیک میکنین دفعتاً لاک نمیسازه. اگر اینا شما به این ضرورت ندارین بعض وقت می رقم میباشه آف کن. آپشن دیگه پوینتر دیگه که شما پوینتر میگین پوینتر ما داریم در اینجا به نام چی؟ به نام پوینترز. امی پوینتر امی حاله که اگر شما برش بگوین که ما اینمی پوینتر فعلی رو سعی کنین یک پوینتر اینمی است. پوینتر دیگه که در اینجا داریم ای است دیگه چی هست به این شکل است. اما پوینتر خب یک تا ما بلد هستیم بشناسیم. پوینتر در برنامه پن شما اول برین امی پوینتر آیا به این رقم نمیشه وقتی که یک چیز رو کوچک و بزرگ میکنی تیر میه به این شکل این از این تیر بزرگ انتقالش میدیره موو بتن میگن ایرا درا بتن میگه که چیز رسم کنی سعی پوینتر به اون شکل تبدیل شد چیزی که رسم میکنی به این شکل میشه یا نمیشه. و اگر چیزی که نوشته میکنی آیا پوینتر به این شکل میشه یا نه. اگر تو برش بگویی که در برنامه کنترول پنل میریم اینمی آیکن میگیری میگی که اینجا برا اینمی تنها که آواز نداره گپ نمیدونم مگه اینمی علامه خودش میگه که تو نمیتونی اینجا گفته که an available to move this item اینمی رو تو از اینجا به اینجا انتقال دادن نمیتونی. و دیگه ایره که میگه این تو کرسر تو آمد این علامه دست والا میگه تو میتونی کلیک کنی نمیشه که اینجا به این شکل کلیک کنی هر کدوم میگه علامه دست میگه که ارتباط داره با صفحه دیگه. و اگر شما همین حالا اینجا یک کاری میکنین میرین در اینترنت هم فعال نیست خب فعال نشده اینترنت غیر فعال است مشکل داره. اینمی صفحه که باز میکنین گوگل یا هر چیزی که باز میکنین سعی کنین وقتی که شما اینمی پوینتر دارید کنترل انتر میزنید یا سفر فاز باز میکنین میره تا که مصرف میشه ماوس دیدین در بغل ماوس یک علامه میاد. در این حالت ها مثلا ما برش میگه که ما کامپیوتر میریم منیج تا که باز میشه امور رقم یک علامه اومد نه اما علامه بیزی رو برات نشون میده. اینا پوینتر در هر حالت تبدیل میشه. شما اگر برش میگین که اینمی پوینتر ها را ما شکلش تغییر میدیم از اینجا یکی از شکل ها را بگیرین اپلای آن هر کدوم به جای خود سعی کنید اینی یعنی اویلیبلش است این هند رایتینگ است این سلکت است که اون پوینتر که انتخاب میکنی اینی موو بتن است این دیگه لینک بتن است و این دیگه این پوینتر نورمال بتن که در جای میره بشه. اگر اینا رو به یک نام ثبت کردین گفتین نامش احمد باشه به خاطر که این زیاد است میخوام ما هر روز در کامپیوتر اینا میره فال بزنید کس دیگه دیگه چیزا میگیره ما چطور بتونیم اونا این نامای زیاد است
در یاد ما نمیباشه. اون یک نام مشخص داریم، امور گرفتین، اون امور استایل که به یک نام راجستر کنید. اگر دیلیت کردی برش میگه که نه از بین بره. اگر استاندارد میخواین شما فقط میگین که لارج سیستم اسکیم. این استاندارد ویندوز 8 است. نامش چی است؟ ویندوز دیفالت اکسترا لارج سیستم اسکیم. اینا میره بگیرین شما استانداردش است. اگر یک دانش تغییر میدین، ما میگیم که همیشه وقتی رقم بجای دیگه طور باشه، یعنی حالت نرمالش دیره. باز دیگه جای تغییر میکنه. نرمالش به این شکل. اینا اگر نمیفهمی که کدام هستن، پس اینجا میری ایره انتخاب میکنی. اگر نفهمیدی تبدیلش کنی یوز دیفالت بکن. یا برش میگی که فقط اینا میره در حالت لینکش تغییر میده. در حالت لینک اینجا که میری تو بلد به این هستی که پوینتر اون رقمی مدرسه است، مدرسه دیگه ارتباط داره با صفحه دیگه باز. آری رقمی میاد. مگر همینطورم نمیشه. اینا رو پس برش میگی که دیجا اینا میره پس دوباره یوز دیفالت میکنی. پس حالت اولش نمیاد. باز تو نیست که تو میخوای که حالت مو بشه تبدیل بکنی، کرسر دایی بگذار. نمیشه که تغییر بخوره. اگر اینا میخوای در خودش کرسر تا بگذار. اگر حالتی که مصرف میشی نمیخوای تبدیل کنی، وای یک تا تبدیل میکنی و این شکل. اگر کلش از یک سرخاصی تغییر بدی، باز باید که از اینا میگه تبدیل بشه. درست است؟ بعد از یک آپشن داره، آپشن دیگه انیبل پوینتر شادو. اگر امیالا ببینید سایه داره می پوینتر، یعنی به طرف راستش. اگر این آف کنید باز پس کنید که اینمی سایه که داره حال سایه نداره، پوینترش سایه نداره. اگر پس تک مارکش کنید برای ببینید اپلای میکنید باز کنید، اون معلوم میشه. خودم دورم که باشه هر کس میفهمه که حالت سایه داره. تنها سایه دیگه اگر ست کردین گفتین که باشه اینو تک مارک کنید. اگر نمیخواین آفش کن. دیگه اینجا شکل پوینترها رو تغییر دادیم که هر کدام به کدام شکل باشه. پوینترها میگم این شکل‌ها رو داره. دیگه پوینتر آپشنز میبینیم. پوینتر آپشن که رفتین، در پوینتر آپشن اینجا میگه که آپشن ها مربوط به می بتنی که حرکت میکنه. پوینتر آپشن مربوط به این است. اینا رو برش میگین سرعت این ماوس باید کم باشه. حالا ما دیگه اون طرف برده نمیکنیم، ماوس دفعتا تبدیل نمیکنیم. اگر در کنتری رقم اول گیم در اینجا ببینیم که آیسته نشده باشه. اینا تو اگر میره برای دائم خواستی که فاست باشه کنسل میگی، چرا قدر تیز کار نمیکنه. تیز است خب اون اندازه که بیشتر ست کرده بودیم نه. اینا رو بمون قسمی عیارش میکنیم خیلی فاست هم نباشه. اینا میره که یک دفعه ست کردی باز میفهمی که یک انت حرکت میده آخر صفحه کل جای رفتن میتونه، بس از دیگه تا با آخری را ست نمیکنی. و اگر پس برش گفتیم که یگان کامپیوتراست که آخرام میبری بعد ما قدر سرعت نداره، بازور دیگه ما از کجا تبدیل میکنیم اون را میتونیم که اینا میره تکمار کنیم یک کم سرعت برش میبخشه. این آپشن اگر دیگه آپشنی که میخواین شما کار بکنین او چی هسته دیگه اینجا اسنپ تو میگه. اگر اینا بخونین میگه automatically move pointer to the default button in a dialog box. وقتی که تک مارک کنیم اینا میره اپلای میکنیم. وقتی ماوس باز میکنم کرسر رو مستقیم سره اوکی میاد. اگر در برنامه پن رفتی برش میگه که اوپن میگیم باز کرسر تا مستقیم بالای اوپن میاد. اگر یک فایلی که بیکاره باشه کارتان نبیه بالای دو رایت کلیک میکنین برش میگه که نمی دیلیت شوه. بالای یس میاد در دایلوگ باکس ها، یا بالای یس یا بالای سیو یا اوپن، هر چیزی که باز میشه هر دایلوگ باکس اونمو کرسرت بالای اون یس و نو چیزا میاد. اینا اگر شما برای ببینید که این رقم نباشه اینمی آپشن که آف کنید هیچگاه کرسر ما با دایلوگ باکس باز شده سر اوکی و اینا نمیاد. اینا لپس دیگه برش میگین که در ماوس میریم برش میگیم همین ماوس پوینتر ویزیبیلیتی دیسپلی پوینتر استرایلز دنباله‌دار باشه. این رقم یک افکت میخواین شارک باشه، یعنی کم یه افکت داشته باشه به قدر زیاد نه. اگر پس برای ببینید که اینمی باید لانگ باشه و این را اپلای که برای دائم در سیستم کار بکنه. نمیخوای آفش کن. اینمی هاید پوینتر وایلد تایپینگ در وقت نوشتن پوینتر پنهان شو میگم یس. برنامه ورد میره وقتی که داورد رفتین اینجا این پوینتر است. در وقت نوشتن کو پوینتر کجاست ماوس شروع میشه گم میشه نه پنهان میشه. اینا شما اگر نمیخواین به این شکل پنهان شوه این را آف میکنین، ولی که در حالت آفش هم همین گپ است. همه طور کار میکنه چی آف نمیکنه. صحیح کار پنهان شد. اگر آف کردین این را در آن چیز نوشته کنه نه باز گم میشه. این آپشن وظیفه‌ش اینه می رقم است، هم دا آفش می رقم است هم دا آن. اگر این وظیفه‌اش پنهان کردن است خب سافت‌ویر از اینم یک شخص جور کرده خب کار کنه میکنه مشکل دیگه از ما نیست. اینجا برش میگه که کنترول میگه شال لوکیشن اف پوینتر when I press the control key. پوینتر اینجا است. کنترل که میدونیم موقعیتش نشان میده. اگر این گزینه تک مارک باشه اون به همراه کیبورد ماوس حرکت میکنه نمیفهمید پوینتر کجاست. حالا اینطور همین کنترل که پرس میکنه اینجا است. اینی مسئله داره. حالا پس برش میگیم اینجا اگر کنترل میگیرین میره تک مارک کنین، تک مارک نکنین حال نشان نمیده. پس تک مارکش آف کنین موقعیت پوینتر رو برات تثبیت نمیکنه. اگر تک مارک باشه نشان میده، اگر نباشه نه. از این آپشن خلاص شدیم. میریم ویل ماوس. این ماوس ها ویل داره نه میبینید. در برنامه ورد ما درس میخوانیم. نوت امروز باز کردیم براتون گفتیم که اینجا
what is operating system. حالا یک نفر میگه ما میره گرفتیم استاد دیگه شه بخ این ویل ماوس کردیم تو هر چی که بچرخونی چه اینمی حرکت چه نیست یک حرکت. حالا یک لاین یا دو لاین بسیار آهسته حرکت میکنه، ولی که اگر تو بگی که 100 لاین در این زمان باشه 100 ردیف همون 100 لاین اینجا پس برش میگه که حالا یک نفری گرفتن یک کم بالا باشه، حالا کم از اینکه یک دقیقه میتونی دو سه صفحه پایین بالا میره. اینی مزاحمت در برنامه ها است. اینا رو تو برش میگی که نه امیر از 3 لاین بیشتر اجازه ندی. اینا رو اگر ایره حرکت رو میتونه و یک بار چرخاندن وید تو نمیشه که یک صفحه خارج شه، اون با ما اندازه میتونه که صفحه پایین بالا بره. اگر شما برش میگین که نه ما این رقم نمیخوایم، یک صفحه رو باید تغییر بده، وان اسکرین ات ا تایم، یک صفحه باید تغییر کنه. ایشون خوب نیست سه لاین خوبه. یگان ماوس ها این تو چی داره؟ ویل داره. حالا اگر کس سوال بکنه که این ویل که اگه نداشته باشه که نداشته باشه این کارو نمیتونی، اون کار دیگه باید تو از این می انجام بدی. این از این اسکرول بار این رقمی کار که نباشه. یه خود کتاب از خواندیم همراه ویل ماوس بسیار جورش کردیم. خب سعی میگم صفحه بعدی و قبلی شد این همراه اینمی ویل ماوس. اینا اگر یک صفحه عرض زیاد است از این اسکرول بار حرکت میده. اگر اون رقم ماوس باشه که یک ویل اینجا داشته باشه از افقی حرکت، باز از افقی سرعتش چقدر باشه در اینجا سرعت از اون را از این تعیین کرده میده. اینی هاردور شما کار نمیکنه، خودش اتومات کار میکنه. این سرعت ویل ماوس همیشه وقتی که مزاحمت کرد از اینجا جورش میکنه. میریم به کیبورد. کیبورد چی است؟ کیبورد خب میفهمید که کیبورد است نه؟ برای مشکل دیگه نیست. یک آله وارد کننده است، معلومات با کامپیوتر وارد میکنه. مگرم سرعت تایپینگ کیبورد توسط کیبورد تنظیم میکنه. میگه اول ریپیت دیلی وقفه حرف اول چقدر باشه. ما میگیم که وقفه حرف اولش چه رقم. اینجا لانگ گرفته میره. اگر چیز تایپ میکنین باز ببینید حرف اول که تایپ میشه بعد از نوشتن از او دیگهش تیز تایپ میشه. حرف اول که پاک میشه یک وقفه میگیره باز دیگهش زود پاک میکنه. در این برنامه چی مفهوم داره ای که لانگ بگیرین؟ شما در این برنامه ورد برین داور ما داور به این شکل یک نام نوشته کردیم احمد چی پاک میکنه نوشته از کیبورد بک اسپیس نه امور که پرس گرفته نه چند ثانیه هم که دستم باشه دیگهش پاک نمیشه. و اگر پس برای گفتیم که نه این شارپ میشه دلت که در اینجا امتحان میکنی یاد می برنامه ورد که اگر که زیاد شده باشه بک اسپیس بگیرید چند حرف دیگه هم پاک میکنه. یا ما میرم در صنف بعد وقت میرم دیگه استاد است تیرایار کردم تو فال مونده میگم وات اس کنترل کنم حالا یک ثانیه که دست خود پاس نمیکنم چند دانه دبلیو نشته میکنم. میخوایم کنترل نشته کنم کنترل چند حرف نشته میکنم. ایرا خودتون عملی کار کنید و برنامه معلومه که کیبورد کار کنید اما عملش درست درک میکنید. دیگه آپشنی که ما داریم آپشنی که اینجا دیگه داریم اون چی است؟ آپشن دیگه اینجا هست میگه سرعت تایپینگ کیبورد از دیگه حرفای آهسته کار بکنه. پیشتر خیلی فاست کار میکنه. اینا در این برنامه چرا تو سلو کار میکنه؟ چرا فاست کار نمیکنه؟ اینا تو اینجا نگفتی برش که باید تیز کار بکنه. ایرا اپلای کو باز اگر اینجا گفتی انا برات نشون میده که به شکل خیلی تیز کار میکنه. همین کارسر دیم فول شو میگم نو دیم فول کارسر چی بدر میخوره تو اینجا بری به شکل. حالا فکر میکنی کیبورد غیر فعال است از کدام صفحه ادامه داره او رو برای ما نشان میده از کدام لاین باشه و دیگه اینجا برش میگن که در رن این تو جای خورد که باشه وقت کارسر در اونجا که بگذاری دیم فول میکنه. اینا اگر شما میره برای روی دیم فول نشه اگر شاو فاست باشه اگر یک در سرعتش کم باشه یا خیلی فاست باشه هر رقمی که تنظیم این آرپی از این کار نمیکنه. این آپشن ها سه آپشن داشت کار کردیم فهمیدین مطلبش میریم. این بود درس امروز.